تعارف نداره، هر کی با او مخالفت کرد این معلوم میشه از خط خارج، هر کی همراه او اسم همراه است. ما بین خود به خدا حجت، اونها که از این خط خارج میشوند حجتشون چیست؟ ولنبلون حتی نعلم المجاهدین منکم و الصابرین و نبلو و اخبار چهارون، تو آزمایش های سخت قرار تا معلوم بشه مجاهدان، اونایی که واقعا مجاهدن، میگن ما جان میدیم برای خدا، مال میدیم برای خدا، معلوم بشه کی برای خدا جان و مال میده. و الصابرین، فشار میاد، به هر حال تو این دنیا خدا بندگان خودش رو در بوته آزمایش قرار میده، فشارهای زیادی، سختیهای زیادی در این مسیر وجود داره، باید بود. ما کان الله لیذر المؤمنین علی ما انتم، خدا مؤمنان رو بر حالی که دارند واگذار نمی‌کنه. تو هر مرحله از مراحل انقلاب یک رشته آزمایش داره و قطعا یک عده تو این رشته آزمایش رو قطعا رفوزه میشه، این سنت الهیست، باید چیده میشه. ما توی انقلاب مراحل زیادی بتریدیم، یه عده توی این مراحل امتحانی رفوزه شد، همین سران فتنه در یه دوری اینا خیلی جهاد کردن، مجاهد بودن، مجاهدین خط مقدم بودن، بعدشون زندان رفتن، بعدشون خیلی سینه سفر کردن برای دفاع از اسلام در مرحله از مراحل انقلاب، اما به تدریج توی یه دوره بعد نشون دادن که نه، تاکنون معلوم شد برای خدا نبوده. ما الان در یه مرحله جدیدی از امتحان بسر اینو باید همه بدن. ما در دوره بعد از فتنه خب یک امتحان داشتیم، یه عده در نتیجه فتنه از این دائره خارج، خب اون جرم فتنه رفت هست شد، حالا این هایی که موندن این طرف فتنه، باز هم امروز ما قطعا امتحان جدیدی در پیش آمده. ملاک چیست؟ ملاک چیست؟ حالا تو امتحان سربلند از امتحان ملاک بلند، ملاک بلند، ما بین خودمون به خدای خودمون حجت. ما میگیم مقام معظم رهبری مدت زله الهی این مجتهد عادلی رو که 86 مجتهد عادل او رو به عنوان بهترین شخصی که میتواند ولایت امر رو در دوران غیبت کبرا در این زمان بر عهده بگیرد تأیید کرد. پیش خدا میگیم پروردگار، بیینه ای از این بیینه قوی تر ما تو زمان خودمون نداشت، اونم این خبرگان رو از مناطق مختلف مردم انتخاب کرده، مخصوصا تو اون دوره خبرگان اول، اون خبرگان اول بسیاری از مراجع ما عضو اون خبرگان اول بودن. این تعداد از شخصیت های مجتهد فقیه مسلم او رو به عنوان مجتهد فقیه شایسته صالح منحصر به فرد برای رهبری انتخاب کنند. ما کجا دادیم؟ کجا دادیم یه مجتهدی 80 نفر نه تنها به اجتهادش بلکه به اولویتش برای رهبری نظر بدهند؟ همون روزها من به خوبی یادم میاد که فقهای بزرگی نظیر آیت الله راستی کاشانی رضوان الله تعالی علیه، مرحوم آیت الله خاتم یزدی، بزرگان دیگری، اینها شهادت دادن بر اعلمیت مقام معظم رهبری نه تنها بر اجتهادی شد. دیگه از این نوع زبده گزینی ما کجا داریم؟ بهتر از این زبده گزین جمع شدن گفتن این مرد بهترین است، این مرد کسی است که میتواند راه امام زمان صلوات الله تعالی علیه رو و ائمه معصومین رو تو این دوران، تو این زمان، تو این مملکت به ما نشون. خدایا ما حجت داریم بین تو خدا، از او او سکن داره، او این وجهه رو برای ما داره نشون میده، تعارف نده، هر کی با او مخالفت کرد این معلوم میشه از خط خارج، هر کی همراه او اسمو همراه او است.
ما بین خود به خدا حجت. اونها که از این خط خارج میشوند حجتشون چیست؟ وقتی خوب بررسی کنیم حجتشون غیر از هوای نفس چیز دیگری نیست. چرا با نظام در میاد؟ چرا زبونتون باز میشه بر علیه نظام؟ دشمنان نظام رو رها میکنید، میچسبید به کی؟ به دوستان نظام، به خدمتگزاران نظام، به نهادهای نظام. کسی انتقادی داره، حرفی داره، انتقاد رو آدم خصوصی میرساند به صاحبانی که باید به این انتقاد ها رسیدی. اونا هم نظر دارن، اونا هم میدونن اتفاق چه اتفاقی است، چگونه باید اشکال رو حل کرد. حالا اگر اونها به این راه رسیدن که حل اشکال از این طریق دیگی است، نه این طریقی که من تشخیص میدم، یا اگر تشخیص دادن که اصلا تو این مرحله این مشکل رو نمیشه حل کرد، باید صبر کرد یه مرحله دیگری پیش بریم. حق با کیه اینجا؟ این که ما زبان باز کنیم بریم توی جبههی که اون جبهه جبهه دشمنان خود است و خودمون را از جبهه دوستان خدا جدا کنیم. این خطری است که امروز ممکن است بعضی از ما را تهدید کنیم.